فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. در این حلقه از برنامه میخواییم آخرین دعایی که در زمینه استفتاح نماز برامون در نصوص شرعی اومده رو با هم نگاهی داشته باشیم. قبل از این 7 مورد از دعاهایی که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نقل شده بود در استفتاح نماز رو براتون گفتیم و موارد متعددی رو که از طریق کنجکاوی ام المؤمنین رضی الله عنها و از طریق صحابه گرانقدر پیامبر صلی الله علیه و سلم در ابتدا با سکوتی که پیامبر بعد از تکبیر تحریم میکردن تا اینکه قرائت یا تلاوت رو شروع میکردن برامون نصوصی رو دیدیم و به همین صورت نمونه های مختلفی از رفتار صحابه رو که در ضمن نمازهاشون ظاهر میشد. ابتدای نماز کلماتی رو به زبان می آوردن و پیامبر صلی الله علیه و سلم تایید میکردن. این کلمات رو هم باز هم بررسی کردیم، انشالله که تونسته باشید این کلمات و این دعاهای مأثور رو که از صحابه کرام برامون منتقل شده زیر نظر پیامبر صلی الله علیه و سلم و تایید وحی، این مطالب برامون ثبت شده. انشالله که تونسته باشید اینها رو یکی بعد از دیگری حفظ بکنید و به همین صورت در نمازهای خودتون اونها رو تکرار کنید، بگید تا اینکه نمازهایتون کیفیت و روح معنوی لازم و بایسته و شایسته رو بگیره. در این برنامه آخرین دعایی که و نیایش و ستایشی که از پیامبر صلی الله علیه و سلم ثابت هست یا در سنت ثابت هست رو میاریم که امام نسائی از عاصم بن حمید روایت میکنن. میگن که سألت عایشه رضی الله عنها، حضرت عایشه رو پرسیدم بما کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یستفتح قیام اللیل، با چه چیزی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قیام اللیل خودشون رو آغاز میکردن. و قبل از این هم دعایی در ارتباط با قیام اللیل یاد گرفتیم یا خوندیم، بررسی کردیم که به همین صورت این دعا هم با این دعاها با مجموعاً مسنون هست و میتونید انتخاب بکنید چه این دعا و چه اون دعا، فرق نمیکنه. مهم اینجاست که همه اینها مسنون هست، در سنت ثابت هست. در جواب این سوال حضرت عایشه میفرمایند که لقد سألتنی عن شیء ما سألنی عنه احد قبلک، از من چیزی پرسیدی که قبل از تو کسی از من این مطلب رو نپرسیده بود. این یک نوع کنجکاوی رو میرسونه که در زندگی تابعین و در زندگی صحابه بارز و آشکار بود. و نکته دوم این که بیانگر این هست که حضرت عایشه رضی الله عنها جزو مراجعی بودند که در هنگام وجود یا بروز هر گونه اشکال شرعی به ایشون مراجعه میشد. بیشترین وقت و زمان رو در اوج قدرت ذهنی یعنی جوانی با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مدینه منوره گذروندن و این زمان
طولانی که با پیامبر صلی الله علیه و سلم گذروندن تا آخرین لحظات حیات، که آخرین لحظات زندگی هم پیامبر صلی الله علیه و سلم در حجره ایشون وفات نمودن و بر سر مبارک ایشون بر روی پای حضرت عایشه رضی الله عنها قرار داشت. تا آخرین لحظات حضرت عایشه رضی الله عنها زندگی پیامبر رو تصویر برداری کردند و برامون انتقال دادند. حتی آخرین لحظاتی که مسواکی رو پیامبر صلی الله علیه و ازشون خواستند و ایشون با مسواک کردن آخرین عملکرد مسنون خودشون رو برامون یاد آوری کردند. مقام ام المؤمنین یک مقامی هست که در بحث علمی و شرعی اهمیت بسیار مهم و جایگاه بسیار بارزی داره که باید همیشه در ذهن ما و در اندیشه ما این مقام محفوظ باشه. حضرت عایشه میگن که پیامبر صلی الله علیه و سلم کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یکبر 10، 10 بار تکبیر میگفتند. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. 10 بار تکبیر میگفتند. و یحمد 10، و 10 بار هم حمد پروردگار رو میگفتند. الحمدلله، الحمدلله. و شاید هم تکبیرشون الحمدلله الله اکبر و کبیرا با این الفاظ باشه، چون در روایت قبلی که ما با هم خوندیم به این صورت بود. اون عمل کردی که صحابه انجام داد، گفت الله اکبر و کبیرا، الحمدلله کثیرا، سبحان الله بکرة و اصیلا. این الفاظ هم میتونه باشه، ولی خب این الفاظ گفتم که با توجه به کثرت و طولانی بودنش مناسبت با نمازهای شب داره، نه نمازهای فرضه یا نمازهای روزمره. و این سوال هم در ارتباط با نماز شب هست. به این صورت میگن که یحمد 10 و یسبح 10، سبحان الله. در اون روایت به سبحان الله بکرة و اصیلا میتونه باشه، سبحان الله بکرة و اصیلا. و یهلل 10، لا اله الا الله. یهلل 10، 10 بار لا اله الا الله میگفتن. و یستغفر 10، استغفار میکردن 10 بار. 10 بار هر کدوم از اینها رو به کار می‌برن. الله اکبر میگفتن 10 بار، الحمدلله میگفتن 10 بار، تسبیح میگفتن 10 بار، لا اله الا الله میگفتن 10 بار و استغفر الله میگفتن، استغفر الله میگفتن 10 بار. یک نمونگی از آغاز نماز است. به دنباله اون چی میگفتن؟ و یقول. اینا همشون در باب ستایش هست، مگر استغفار که نیایش هست، در واقع درخواست هست. و یقول اللهم اغفر لی واهدنی. بعد از این پیامبر این دعا رو میکردن که پروردگارا من رو بیامرز و هدایتم بده، واهدنی وارزقنی، و به من روزی بده، و عافنی، و به من عافیت بده. و اعوذ بالله من ضیق المقام یوم القیامه، و پناه میبرم به الله متعال از موقعیت تنگی که در قیامت باش مواجه خواهم شد. از موقعیت، از تنگنای قیامت به الله متعال پناه میبرم. در این دعای استفتاح یا در این نیایش و ستایش که گفتم، این دو تا موضوع کلا با هم آمیخته هست. ما یه بخشی داریم ابتدا که 10 بار پیامبر صلی الله علیه و سلم هر کدوم از این اذکار رو به زبان می آوردند. الله اکبر 10 بار،
الحمدلله 10 بار، سبحان الله 10 بار، لا اله الا الله 10 بار و در نهایت استغفر الله 10 بار. بعد از این دعا هست. این دعا جمله کوتاهی هست: اغفر لی اللهم اغفر لی واهدنی. پروردگار متعال منو بیامرز و منو هدایت بده. واژه هدایت با کثرت میاد و در سوره فاتحه هم که محورش بر هدایت دور میخوره. نیازی هست که ما بهش احساس نمی کنیم ولی واقعا مهمترین نیاز زندگی ما هست. در هر زمینه اگر این توفیق برامون حاصل نشه به خسارت رفتیم. نکته خیلی مهمی هست. ما متوجه این قضیه نیستیم، متوجه این امر نیستیم. واقعیت اینجاست که هر کلمه‌ای که ما به زبان میاریم، با فرزند خودمون، با برادر خودمون، با خواهر خودمون، با همسایه خودمون، منی که الان با شما سخن میگم، همه این کلمات ما، حتی نگاه ما، حتی چهره ما، حتی رفتار ما، حتی خنده ما، همه اینها اگر توفیق الهی در انتخاب صحیح نباشه میتونه به خطا بره. از بین 10 کلمه 100 کلمه میشه انتخاب کرد، کلمه رو انتخاب کنید که برعکس به جایی که مفید باشه مضر باشه. از بین چندین موضع گیری که میتونید در قبال یک خطا انجام بدید، موضع گیری رو انتخاب بکنید که مثمر ثمر واقع نشه. در نتیجه این رو خوب در ذهن خودتون داشته باشید که هیچ نیازی بالاتر از نیاز هدایت در زندگی انسان وجود نداره. ما نیازهامون زیاد هست ولی هدایت بزرگترین نیاز ما هست و جامعترین نیاز ما هست. در هر زمینه ما نیازی به هدایت داریم. حتی در نیازهای خودمون نیاز به هدایت داریم. در عرض نیازها، در انتخاب نیازها، در اولویت بندی نیازها، در شناخت نیازها. خیلی موقع از انسان چیزی رو فکر میکنه نیاز داره ولی بهش نیاز نداره، برعکس هست. خیلی موقع به چیزی رغبت داره در واقع اون رغبتش بیجا هست. خیلی موقع هست که از چیزی بدش میاد ولی بد آمدنش در واقع صحیح نیست. خیلی موقع هست که برای چیزی تلاش میکنه ولی تلاش اون بیهوده است، اگر بهش برسه برایش ضرر هست. در نتیجه در ذهن خودتون خوب این نکته رو جا بدید که هدایت بزرگترین و مهمترین و با ارزشترین نیاز روزمره، لحظه به لحظه و ثانیه به ثانیه انسان هست. همانطوری که نیاز به اکسیژن دارید، نیازی به هوا دارید، نیازی به جریان این خون دارید، نیاز به تپش این قلب دارید. اگر یک لحظه قلب از کار ایستاد حیاتتون مختل میشه. اگر یک لحظه و چند ثانیه از تنفس متوقف شد ریهای شما، اختلال در سیستم حیات و زندگی شما ایجاد میشه. مرگ براتون مقدماتش ورق زده میشه. همونطور بحث هدایت هست. هر لحظه‌ای، هر دقیقه‌ای، هر ثانیه‌ای نیازی به هدایت داریم. در نتیجه بگیم اللهم اغفر لی وارحمنی. مغفرت الهی هم در این باب هست. کوتاهی های ما، اشتباهات ما، نگاه های ما، گفتار ما، سلوک ما، همه ما باید زیر پوشش چتر حمایت الهی قرار بگیره. مغفرت کردن یعنی پوشیدن، یعنی جبران کردن ضعف ها و ناتوانی ها. ورزقنی و عافنی. رزق ما فکر میکنیم فقط خورد و خوراک است. رزق خورد و خوراک نیست. تمام نیازهای ما رزق هست. ارزقنی علما نافع، رزق است. ولدا صالحا، رزق است. عملا متقبلا، رزق است. عمل نیک، فرزند صالح. و نان و آبم رزق هست. رزق تمام نیازهای انسان هست، تمام خواسته های انسان هست.
ارزقنی، به من نیازهای منو برآورده کن. و عافینی، به من عافیت بده. عافیت با ارزشترین نعمتهای الهی هست که به انسان در ضمن نعمتها داده میشه. معافات در واقع از عفو گرفته میشه، یعنی نتایج عملکرد سوء ما روی کف دستمون گذاشته نشه. عافیت یعنی اینکه از بار اشتباهات و خطاهای خودمون خلاص باشیم. به سلامتی میگیم عافیت، به دور بودن از بلاها میگیم عافیت، به آرامش و آسایش میگیم عافیت. هر کدوم از اینها گرفته شد، در واقع عافیت از ما گرفته نشده است. چرا؟ همه اینها در نتایج عمل هست. کوتاهی ها، قصور، عدم شکر، غفلت ها و ده ها لغزشی که هر لحظه مرتکبش میشیم. و عافینی، و در نهایت اعوذ بالله من ضیق المقام یوم القیامه. بعد از همه اینها از تنگنای موقعیت خودم در قیامت به الله متعال پناه میبرم. قیامت محشری هست که همه بندگان باید در اونجا قرار بگیرن، همه بدون استثناء، از انبیا و صالحین بگیرید تا انسانهای عادی. موقعیت بسیار تنگ و بسیار سخت و دشواری است. اون کسی که الله متعال اون رو از اون تنگنا بیرون آورد نجات یافته، و اون کسی که لطف الهی شامل حالش نشد در اون موقعیت هلاک شده. از الله متعال میخوایم که ما رو از اون تنگنا و از اون موقعیت سخت و دشوار نجات بده و در اون موقعیت حمایت و رحمت خودش رو شامل حال ما بکنه. بگیم اللهم اغفر لی واهدنی وارزقنی وعافنی و اعوذ بک من ضیق المقام یوم القیامه. امیدوارم که تونسته باشید دعاهای مختلفی که در ارتباط با ابتدا و آغاز نماز هست رو حفظ کرده باشید و به خاطر بسپارید به طور تدریجی و نمازهای خودتون رو کیفیت بدید. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.